به گزارش امشب شما را خوش آمدید میگم. قریه نایب رفیع خسارات مالی و جانی را متقبل شدن. حتی دخترکای خوردم چادرکایشان تا گلون بسته است چادر می پوشند. بله میهن اوکی تو پشتو خبری کوی؟ نه زن رحیم خانه دو اتاق داره، ما به 12 نفر به داخل دو خانه زندگی میبره. ما اینا دیگه یک زندگی پادشاهی خواد داشتن اون زمان. هر کدامشان 3-4 دانه گاو خواد داشتن. شوخیشان است، وقت مستیشان است، وقت خوشگذرانیشان است. از اونجا ضرورت پیدا بکنه بیایه به اینجا، خوجه کلگی میبینه. شما میفهمین مردم قریه در این موضوعات بسیار زیاد حساس هستند. بنا به اون فرمول شیر رفتیم قلمرو خود را در اینجا تعیین کردیم. قریه را قریه چاهک میگن. هنوز هم زخمی ها وجود دارن. از شوروی سابق می آمد به داخل افغانستان، تیل پترول، تیل دیزل. 2000 است مگم. مدلش بالاست. آدمی سرعتش دیار. تا زمانی که خانه هایتان ساخته میشه، ما بر شما غذا توزیع میکنیم همه روزه. به نام و یاد خدا، سلام بر شما بینندگان عزیز. به گزارش امشب شما را خوش آمدید میگم. ما در ولایت هرات هستم، در ولسوالی زندجان، در قریه میفهمین نایب رفیع. این که نایب رفیع کی بوده من نمیفهمم. اگر شما میفهمین لطفاً بر من نوشته بکنین. هیچ فرصت هم نبود که من در مورد قریه نایب رفیع یکم معلومات خود را زیاد میکردم. بله، در ولسوالی زندجان هستیم، جایی که حدوداً 6-7 ماه پیشتر، کمتر از یک سال از حادثه علمناک زلزله گذشت که در بخشای مختلف ولایت هرات تعداد وطنداران ما خسارات مالی و جانی را متقبل شدند. در اون زمان خبرنگارا، رسانه ها، جامعه مدنی، جامعه جهانی، ثروتمندان، انسان های خیر تلاش کردند تا بیاین به این بخشای از هرات، جایی که وطنداران ما در سوگ عزیزانشان نشسته بود، در سوگ عزیزانی که در حادثه زلزله جانهای خود را از دست دادند و تعداد از وطنداران دیگه ما خانه و کاشانه ایشان به خاک مبدل شد. این تعداد اشخاص را که گفتم آمدن در اینجا، هر کدامشان هر قدر همکاری کرده میتونستن همکاری خود را کردن. در اون زمان من نتونستم آمدن و نیازم بر من نبود. از طریق شبکه‌های اجتماعی، رسانه‌های همگانی، شما تمام کمک‌ها، تمام بازسازی‌ها، تمام حادثه را به شکل مستند بیننده بودیم. مگر اینه که بیشتر از 6-7 ماه میگذره ما آمدم به همی بخشای زلزله زده که ببینم با این زلزله زدگان چقدر کمک صورت گرفته، چه کارهای صورت گرفته بر از این مردم، وضعیت زندگیشان چطور است، چه گونه خانه هایی دارن، چه میخورن، کار و بار و وظیفه چه دارن این مردم. در رابطه به آنچه که پس از زلزله موجود است در شرایط فعلی میخواییم امیر تصویر بسازم. ما آرزو میکنم که بیننده این گزارش هم همچنان باشین. اگر در رابطه به گزارش ما گفتنیه داشتید حتما بر ما بنویسید. میریم به داخل قریه نایب رفیع. مسعود صاحب ما هست همراه ما، اونا را گرفته یک جا میریم. بخیر، باز با ما باشید.
سرار جان. مونده نمیشه. ای مالا از شماست؟ خانه تان کجاست؟ کدام بلاک؟ شصت. چند تا دارین شما از این؟ از شما شصت. صاحبای دیگه شون در این بلاک ها هست؟ برام از حال داری. شیر نمیدن؟ چه وقت شیر میدن؟ مکتب میفنید؟ آفرین. بله دوستان عزیزم، من در ولایت هرات ولسوالی زندجان و قریه نایب رفیع هستم امی لحظه. در این قریه شما حادثه علمناکی که با وقوع پیوسته بود، زیاد خانه ها تخریب شده بود و وطنداران ما و شما در ولسوالی زندجان و امی قریه نایب رفیع خسارات مالی و جانی را متقبل شدند. پس از اینکه زلزله به وقوع پیوست، خانه ها چپه شد و مخروبه مبدل شد، تعداد از کودکا، خانما، مردا زیر دیوارها ماندن، یک تعدادشان زخم برداشتن و یک تعدادشان از دنیا رفتن که خداوند بهشت برین نصیبشان بکنه. پس از اون ارگانهای کمک رسان دست به کار شدند. از صرافان افغانستان، از صرافان هرات شروع تا به یک بانک خصوصی، ثروتمندان، ولایت مختلف پول جمع‌آوری شد و آمدن اینجا خانه ساختن برای این مردم، مکتب ساختن برای این مردم، آب آشامیدنی تهیه کردن برای این مردم، مسجد ساختن برای این مردم. بالاخره هر کس نظر به توان خود دست پیش کرد و دست این مردمی که زیر خاک مانده بودن دستشان را بلند کرد. اگر کسی یک افغانی کمک کرده یا صد افغانی کمک کرده یا بیشتر از او، خداوند خیر نصیبشان بکنه. زیاد از رسانه های همگانی و شبکه های اجتماعی کسایی که فعالیت دارند، اونا آمدن از اینجا ویدیو گرفتن، گزارش تهیه کردن در او زمان. من به می دلیل نامده بودم، چون انعکاس پیدا کرد وضعیت مردم، نیاز نبود که همگی ما بریم در اونجا. من هم در کابل بودم، حالی که دوباره زندگی مردم سر و سامان گرفته در قریه نایب رفیع، ولسوالی زندجان، بعض بخشایش ولسوالی انجیل و بعض جای دیگه که زلزله خسارات مالی و جانی از خود داشته، در اونجا من نامده بودم و این آل آمده میبینیم وضعیت را که چگونه است. اما توجه مرا چه جلب کرد؟ این دخترکایی که کنار دیوار مسجد نشستن و یک معلم دارن، معلم اینا را درس میده. موتر استاد کردیم، مساس به ازشون کمک خواستم، گفتم بیاین کمره زنا صحبت بکنیم، چطور تفلک ها اینجا مسجد است، اینجا نشستن و یک تا معلم دارن، اینا چی میخوانن، مکتب میخوانن؟ معلومات بیشتر مساس اجازه است گپ بزنیم؟ سلام با شما. و علیکم السلام. شما خود معرفی بکنین، کی هستین، اینجا چه مسئولیت دارین؟ ما اینجا هستیم مولای امام منطقه، نام ما هستم مولای حجی مولا رنگین، از غیره نایب رفیع، از ولسوالی زندجان، ولایت هرات. بسیار خوب. شما مولای امام از همین مسجد؟ بله، ما مولای امام این مسجدی. ما از جا تیر می شدیم، توجه ما را این تفلکات جلب کرد که چطور پیش دیوار نشستن، چه دلیل است؟ اینا دلیل همیمه که داخل مسجد اینا میگن فرشای مسجد را به نماز می شود، از این خاطر ما چقدر ما امید و همین امید داریم که یک به خاطر از تلفک های ما کسی برادران ما با ما یک جایی وشو بسازه که داخل از ما شد درست دیم.
امیجا اگر در سر فرشا یک چیز اوار بکنین یا یک بغل مسجد شما اختصاص بتین بر طفلکان نمیشه؟ میشه این نگاه بر از دیره که تو دای کنی میشه که طفلکان را این نگاه چی کنی. و از این قدم من فکر میکنم که مساس نظر شما مهم است که این طفلک ها میگن به نماز میکنن مسجده. از این که ما اینا رو بیرو بکشیم این قسم خوب نیست. امی پدرایشان که میان به مسجد برای نماز خواندن بر از اینا گفته شوه، آگاهی دهی شوه که لطفاً طفلک هایتان شما که روان میکنین بر مسجد بر درس خواندن یک لباس که در میخ آویزان باشه اونمو لباسای خود بپوشه، مثل یک یونیفرم بیاین داخل مسجد که پاک باشه لباسشان، مسجد بی نماز نشه، دوباره پس خانه میرن باز میشه همون لباس کار خود بپوشن. یک قسم خوبتر نیست؟ بیشتر بسیار خوب گفی هست، یک گفی شما بسیار گفی نیک هست. این رقم شما بهتر است از این که اینال اگر آفتاب سوزان شوه هم اینا به تکلیف هست. بله بسیار. اگر باران شوه هم به هم تکلیف هست. اینا این شمال که هست شاید صدای شما را درست نشنوه وقتی درس میدید. بسیار خط دارین گفت شما. اگه اشتباه گفتیم خوب بگوید. نه بسیار تشکر باش، سلامتی باش. تشکر باشین، من روی از اینا معرفی شما باش معرفی کنیم شما بین. کدام دختر در بینتان با جرأت است؟ کی میتونه گپ بزنه؟ شما سین آفرین تان است. شما بیاین از طرف. خب سلام به شما، نامتان چی است؟ عزیزه. عزیزه جان نام خدا، عزیزه با جرأت معلوم میشه. چی میخورین شما؟ قرآن شریف. قرآن شریف. سپاره چندم است؟ جزم اول. سپاره اول. سپاره اول است. یک کم درس تا بخون؟ بخون تا یک کم. اولئک الذین اشتروا الدلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين يختلفون في الكتاب لفي شقاق بعيد. آفرین تا، چقدر دختر لایق. بسیار خوب عزیزه جان. و اینجا دخترکای دیگه هم هستن، اینا هم تمامشان لایق معلوم میشن. خب در هرات که در همسایگی مشهد قرار داره، اما علیه سیم در همسایگی مشهد قرار داره اینجا. سلام با شما، چل دارین سر شما خوب است؟ در همسایگی مشهد یا ایران قرار دارن، باز امو شیوی لباس پوشیدن هم یک رنگ است، خصوصا همی چادرهایی که استفاده میکنن. بله، حتی دخترکای خوردم چادرکایشان تا گلون بسته است چادر میپوشن. بله این دخترکار شما ببینین، اینا رو گپ میزنیم همراه این دخترک. خوب است؟ آفرین. این دختران با جرأت معلوم میشه، اینا رو ببینین که چه قسم گپ میزنن. نامتان بگوین. خاطره. خاطره جان مالی سب شما اینجا استاد چوین که تصویرشان هم بگیریم ما. خاطره جان چی میخوانی؟ سپاره. چی میخوانی؟ سپاره. سپاره میخوانی. کجا رسیده درست؟ بریم چگاه. قل اعوذ برب الناس. آفرین. بخوان. قل اعوذ برب الناس. قل اعوذ برب الناس. ملک الناس. ملک الناس. اله الناس. اله الناس. من شر الوسواس. من شر الوسواس. خناس. خناس. الذي. الذي. يوسوسو. يوسوسو. في صدور الناس. في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. آفرین خاطره جان. مکتب رو میخونی؟ آه. در مکتب صنف چند هستی؟ صنف دو. صنف دو. نامت نوشته کده میتونی؟ آه. حرفای نامت بگو. خاطره. نه. خی علف. خی علف. ادامه شو میفهمی؟ نه. خاطره. خی علف. خا. توی با خا یک جای کنی خات. ری ای گردک خاطره. آفرین تاس، بسیار خوب. خب طفلک ها زیاد است، اگر همراه هر کدامشان ما معرفی شویم زیاد وقت میگیره. بچه ها هم هستن اینجا. بله. شما استاد شوین بچه ها؟ نامتان بگوین؟ حبیب. حبیب. آفرین. شما به این طرف. اینا بچه های قریه هستن دیگه؟ بله. بچه های قریه هستن. روی تانو طرف بگیرین. آفرین. نام شما چی است؟ ناصر. ناصر جان. نجیب جان. نجیب جان. آفرین. روی تانو طرف بگیرین. زلمه. زلمه. زلمه با پشتو میفهمی چی معنا میتا؟ زلمه جوان. بریاله. بریاله یعنی قهرمان. سردار. سردار. سردار خو سردار از دیگه. ستار. ستار. ستار یکی از اسمای خداوند. میا. چی؟ میا. میهن؟
میهن. اوکی. تو پشتو خبری کوی؟ نه. فارسی خبری کوی؟ نه. اردو خبری کوی؟ نه. تو ولی خنده دستی؟ چرا خنده میکنی؟ نام خدا چقدر خوشخوی است. اسمت باز بگو. میا. خنده نکنی. میهن برادرت هست؟ او نه بچه پشتو بچه برادر من هست. حال تو پشتو که میزنی یا فارسی؟ فارسی. حالا میگه او او یعنی با پشتو. بله پشتو یاد داری؟ نه ما فارسی دیگه ما پشتو یاد نداری دیگه. پشتو یاد نداری؟ نه. پرسان که بگو دعای قنوت بخون. دعای قنوت یاد داری؟ او بخون. اللهم صل على اللهم إننا نسألك أن تغفر لنا ونبيك أن نتوكل عليك ونسألك الخير ونشكر ولا نذكر ولا نخلو ونترك ما يفجر. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين ونجد إليك نصرا ونفت ونرجو برحمتك ونخشى عذابك إن عذابك من الكفار مليق. آفرین. اینا شاگرد مولای صاحب شاگرد لایق تون است. شاگرد این بسیار یک شاگرد شوخی هم است. هم شوخ است هم لایق است. بسیار لایق آدمی است. همین شوخا که بود لایقم باشه شوخی برشان میزیبه. آفرین. شما بچه ها مکتب ها میخوانین؟ بله. صنف چند هستین؟ من صنف سه. صنف سه. خب یک چیز جدید میافتم که اینا با وجود که فارسی صحبت میکنن با پشتو وقتی یک چیز میگن میگن هو. مولای صاحب هو میگن نه؟ اینا لحجه تاند. من امی رقم از لحجه قریه که او بگوین. ایره من او یافتم. من اول فکر کردم که شاید پشتو گپ میدن. کاکا بین شما نزدیک ما. یک در بکنیم. نام شما چی است؟ نام عبدالحمید. عبدالحمید. بله. باشنده امی قری هستی؟ باشنده امی قری هستم. زلزله که اتفاق افتاد خداوند دیگه تکرار نکنم. از خانواده که از شما بود؟ چهار تا برادر زاده ما بوده که شهید شده که خانم من بود زخمی شده. 8 ساعت و 20 دقیقه زیر خاک بود. بعد از بیرون کردیم. همین پا خورد دست داد. فعلا هم سلام. فعلا دیگه خوب شدن؟ پا خورد دست دادن. از دست دادن؟ پنجای زیاد است براتون. چهار برادرزاده تون از دست. اونم دعوت بود جام چهار تا برادر ما از دست ناشه شد. خداوند مغفرتشون بکنه. پس از زلزله چه کارا صورت گرفت براتون؟ تک به سمون دیگه هم کاری بسیار که خدمت. چقدر وقت شده نه؟ شو چرا؟ یک سال گذشت حداقل. نه یک سال نه. شش ماه میشه. شش بر شد زیادتر نمیشه. شش ماه. بیشتر از شش ماه گذشت که زلزله اتفاق افتاد و در این شش ماه چه کارهای صورت گرفته بر شما؟ کارا هم مثل من با ما همکاری بسیار کردن. خیر بینیم مثل ما خونه ها رو بزد با ما همین سرپناهی با ما جور کرد. بی سرپناه بودیم تمام زندگی ما بره مار ما بره ماشین داشتیم موتور داشتیم هم ما بزیر خواهش شد بره دیکن داشتیم برفت هم مثل ما همکاری با بسیار کرد با ما سرپناهی با ما تو خیر بینیم تا خدا ما جنت الفرده جاش کنه این دنیا و دنیا خدا ما شور کامیاد داشته باشن. خیر بینین یک قدر همکاری کردن. آرزو داریم که دیگه هم همکاری بکنن. همکاری هم بسیار. اما شما چی کردین دیگه تال را؟ چیزی شما چقدر خود شور دادید؟ مردم خود شور داد آمد یکی خانه براتان ساخت دیگهشان مسجد ساخت دیگهشان مکتب ساخت دیگهشان آواشامیدنی براتان درست کرد. خیلی آواشامیدنی به اینجا اختوار جور نشده به غیر موتور آواشامیدنی جور نشده آواشامیدنی بوجه چند تانکر ذخیره مانده بودن اینا جوی هم جور کردن اینا بزی برای ای برای توار آواشامیدنی به این طرف جور نکردن برای توار آواشامیدنی جور نشده. یعنی من میگم که شما چقدر به زندگیتان فعلا رسیدگی کردین؟ ما زندگی خاصن خود ماستان ضعیف به حساب زندگی خود هست. همیشه ای که داشتیم کنکو برای بعد از خود مکال هستم فعلا به سر اینجا هستم همین چیزی که داشتیم مثلا تو کمک کردی مثلا ما کمک کرده اینا اصلا تیپی ها و زخمی ها توال پرتو ها. بله. توال پرتو ها از دکتر ها مخلص نشدن که یعنی مثلا توال ما سالم شده باشیم به سرپاخ شده باشیم. بله بسیار خوب. شما میشه بین اینا یکی از باشنده های همین منطقه هستن درست؟ سلام بر شما. چهال دارین؟ صد شما خوب است؟ نام شما؟ عبدالکریم. لالا کریم شما باشنده این منطقه هستین؟ بله. خانه شما را هم چپه شد؟ بله. از خانوادیتون کسی را خواه از دست ندادین؟ نه از ما شکر از دست ندادیم. شکر. سرپناه براتون ساختن؟ بله سرپناه ساختم. کافی است براتون؟ به مقدار کافی نیست دیگه. مثلا سرپناه که ساخته بازم کم داره. مثلا سرپناه ما مثلا به حساب 260 خونه بودیم به حساب سرپناه 200 خونه ساخته با ما
60 فامیل دیگه کجا زندگی میکنه؟ 60 فامیل دیگه مثلا با هم داخل نشستن. داخل یک چیک هست 15 نفرم داخلی. خود ما 12 نفر خانواده هم. 12 نفر خانواده هم به داخل یک بلاک زندگی میکنم. یک بلاک چند اتاق داره؟ دو اتاق داره. یک 12 نفر به دو اتاق. او به دو اتاق ما 12 نفر مثلا همه خونه دو اتاق داره، ما به 12 نفر به داخل دو خونه زندگی میکنیم. ما و حتی نفر هست که بدون اتاق هم بمونده که اصلا نیه که در 12 خونه دیگه ما اصلا اتاق نداره، به تو خیمه زندگی میکنیم. تو خیمه. بله. من اینجا یک چیز کاکا سلام بر شما. خوش اومدید. یک چیز اضافه میکنم مگر من درست نمیگفتم باز شما میشه اصلاحش بکنید. خانه ساخته شده، حداقل اگر کم اومد بالاخره یک سرپناه شده. نه با بعضا نرسیده. بر بعضا نرسیده که بر از اونم برسه بخیر. اما این منطقه بسیار شمال داره. این شمال بسیار اذیت کننده است. اذیت کننده. این منطقه خیلی باد سرعت زیاد داره. دلیل باد چی است میفهمین؟ نه به حساب دلیل کار خدا و قدرت خداونده به این منطقه دیگه هیچ جانه بسته به افغانستان یا همین منطقه دروی همین ناو است. همین ناو باد. همین باد. به خاطر از اینکه یکی خود کوه دور است که دم باد بگیره. دوم اینجا ما یک تا درخت نمیبینیم، اونجا چند تا درخت هست نمیفهم، موام شاید خشک باشه. اینا خو تازه شده که ما بوشندیم باغچه داریم. یک دونه نهال در شهر چند است قیمتش؟ یک نهال 50 روپیه، 60 روپیه، 100 روپیه، نهال تا نهال فرق میکنه. بیشتر 50 روپیه، 60 روپیه. اینا له اگر یک دونه نهال 50 افغانگی که هیچ امکان نداره که یک خانواده 50 افغانی توان نداشته باشه، اما طور نیست. یک دونه نهال چند فامیل زندگی میکنه؟ همین گفتم 260 تا. 260 دونه نهال میشه. یک دونه نهال. اگر شما غرس بکنین تا دو سال آینده باور داشته باشین که باد کم میشه. یکی شما واقعیت داره. همین نوالا خود ما بشوندم نگرفت. اینو نوالا اینو نوالا بشوندم نگرفت. اینو وقت بود که ما سرام و پایین بود. وقتش گذشته بود. وقتش گذشته بود. حالا ما اونجا باغچه های داریم، باغای داریم با پایین که از سابق بوده. اون سرام که چپ شده با پایین اونجا. اگم درخت بشونین که شاد درخت باشه. درختای مانند پنجه چنار. من فکر میکنم خوب است. یا دیگه کدام درخت هایی هست که دم باد خوب میتونه گرفته؟ ناجو باشیم درخت های کنون کنون ناجو باشیم ناجو باشه. من بر مردم میگم که شما را خود دوگام کمک بکنن، کسایی که میخواین کمک بکنن و در پلی ازی که کمک میکنه یک نفر پیدا شد و فقط در بخش سرسبزی کمک کنه که دقل اگر بتونم این چهار طرف از نمی منطقه را حداقل 1,000 یا 2,000 10,000 هر قدر میتونن نهال بشونن که تا دو سال دیگه شما بیغم میشین، هم آب و هوایتون خوب میشه، هم دم طوفان و شمال میگیره و هم زیر سایش میتونین که چند دقیقه بشینین. توان خود ما کمینه که مثلا میتونه کمی جلوی سراغ خور همیتونه نوال موال به پنجار پی سر پی نوال ما بشنه از آینده حالا که نمیگیری درخت وقت وقتش تیر شده بود که بگیره او مشکل که ان شاء الله خدا بخواسته بود میتونه که مردم در سراغ خود چهار تا نوال بشنه، اما این مشکلی که مردم که بی سرپناه نداره به فکر این مردم باید بشه. بسیار خوب. دوستان عزیز 260 فامیل در اینی قریه رفی نایب رفی در قریه نایب رفی ولسوالی زندجان 260 فامیل زندگی میکنه، اما 200 بلاک بر از اینا ساخته شده. اینا به 60 بلاک دیگه هم ضرورت دارن. کسایی که کمک میکنن زودتر خدا برسانند، پس از یک سروی و بررسی خدا میکنن خوب اول بفهمند، خوب تحقیق خدا بکنن، بعد از او هر قدر خانه دیگه که ضرورت دارن بر از اینا رسیدگی شوه. خصوصا این مرد 12 سرایال هستن، یعنی 12 عضو زندگی میکنن در یک فامیلشان. دو تا بچهشون هم نامزد دار است، اگر اونا را عروسی بکنن خب یک اتاق بر یکش بده، یک اتاق بر دگیش بده، خود از اینا چی کنن؟ مجبور هستن سربام برن. سربام هم نمیشه بخاطر که یک قدر شمال است، خدای نخواسته در خواب باشن هم تو لولشان بده. به اینی دلیل که اینا 12 نفر هستند، فکر بکنید دو تا عروسایشون هم بین 14 نفر میشه. 14 نفر دو تا اتاق هستن کافی نیست. اگر بتونن یک کمک وسعت بتن و در پلی از اینا خود از اینا رو دیگه باید کم کم خود دکه بتن خودشان دیگه بسادن. یک اندازه که مردم شما کمک میکنین، یک اندازه دیگه اینا زندگی عادی خود نرمال خود شروع بکنن و بالاخره به بعض گپا رسیدگی بکنن. مکتب دارین؟
مکتب نه، مکتب بودش خراب شده. آره زلزله کرد، زلزله شد، مکتب هم خراب شده. مکتب دیگه نساختن برای مکتب تو نساختن. پس مکتب هم برای زنا ضرورت است، کلینیک برای زنا ضرورت است. کلینیک هم داریم، سیاره همونجا کلینیک سیار داریم، مثلا کلینیک هم لازم داریم، مکتب هم لازم داریم. اما ما دو همه غریه مو که هستیم بهترین زیادترین خسارات این منطقه ما بده 217 تا شهید داده، ما به همه غریه 217 تا شهید داده. اما این مردم به خونه توجی داره، این مردم به خونه به لازم به سرپناه بدون مردم اینا 200 تا هست، 200 تا هم کلا هستن، نسبت به که 12 تا 15 تا هست، کلا 15 تا نفر هست به تیخ زندگی میکنه. رسیدیم این موضوع را گفتیم. امی دوستا میاین امی طرف، بیاین امی طرف، بیاین. خوش آمدید، تشکر از شما. اینجا سا چوید به نمایندگی امروی از امینا صحبت بکنم دیگه، درست است؟ امروی مولایی صاحب با ما صحبت کردیم، ما آمدیم اینجا اتفلک ها را دیدیم، دور خوردیم، گفتیم باش که بالاخره کی کمک کده کی کمک نکده و این دخترک ها اینجا چی میکنن. باز از مولایی صاحب پرسان کردیم، گفتن داخل مسجد به خاطر نمیشه بشانیمشان که ممکن کالایشان اگر بی نماز میباشه که داخل مسجد بی نماز نشه. صحیح میتونم استم. باز ما گفتم که یک رای حل دیگه هم اگر فکر میکردین میشد، از این که ببینین آفتاب سوزان میشه، هرات بسیار آفتاب سوزان داره، بر شما معلومه آفتاب سوزان هم اتفلک ها دستایشان میسوزه، چیرایشان میسوزه، بازو خدر پیسه هم نیسته که کریم های مختلف استفاده بکنن بفتر جلوگیریش. او گفا نمیشه اینجا گفا نده، بله او گفا نیست، او کریم ریم ای گفا رواج نیسته، گفا نیست گفا نده، اینجا فقط هم شکم هم سیر کنی کلان گفا هست، همو شکم سیر خیلی کلان گفا. بله من گفتم از این که تفلک ها را در اینجا خاک هم هست، افتو هم هست، برف و باران هم هست، خود اگه بیرون هست، بیرون هزار خطر خود داره. از این که در بهتری است که امی شما مردم که مین بر نماز خواندن، امی زمانی که جماعت خلاص میشه، برادرها را مولای عیسی بیا یک بزرگ قریه بگوید که یک دقیقه صبر کنین که ما کار داریم. بر از اینا بگوین که امی طفلک هایتان بگوین یا بر مادرهایشان بگوین که یک جور لباس با نماز پاک ده یک میخ بند کنن در خانه، زمانی که طفلک ها طرف مسجد میاین امو لباس خود بپوشن که با نماز باشه، بیای داخل مسجد درس خود بخونه، دوباره که پس به خانه رفت او لباس خود بکشه، دیگه لباس بپوشه برای کار. هم اینا امنیتشان تامین می باشن و هم از گرد و خاک و آفتاب در امان می باشن و در کنار از این مسجد هم پاک می مانن. این رقم خوبتر نیست؟ این بهترین خوب گفت خوب سیه. اگر مثلا فرش چیز ضرورت داره، من میتونم از طریق برنامه بگویم و هیچ که کس هم نکنم، ما حتما یک کس را پیدا میکنیم که روی فرشی یک چیز بندازه برتان. مگر این دخترک ها ای بچگک ها اینا دیگه از ما و شما چیز جور نشد، این هم اینا اگر افغانستان بسازن در آینده بخیر چیز نه همون چیز اگر میتونه بهم کودک ها میتونه بهم کودک ها چیزی پیدا کنه کنه و چی کنه و براخ کنه به داخل مسجد بیا خود مچه یک لباس چیز باشه لباس چیز بهم اگر اکمالات بشه بیتره دیگه از اینکه تیک چوک فرش باشه اون فرش یک مهم نیه بله. یک چیز باشه که چی شوه مثلا حساب لباس چیز باشه خود لباس یعنی یک لباس برشون داده شوه لباس تمیز بدنا داده شه که مثلا دیگه از اون لباس داخل درس که میای از اون لباس استفاده کنه از اون لباس استفاده کنه یه رقم لباس باشه که رقم لباس دیگه همیشه هم کودک هم لباس میپوشه میای بسیار خوب استاد ادریس شما بین با قلم و کتابچه‌تان یک شماره از یک نفرتون بر ما بتین ما از طریق برنامه خود یادآور میشم دوستا قریه رفی نایب نایب رفی قریه نایب رفی ولسوالی زندجان ولایت هرات است شما لطفا دیگه برنامه ما را که دیدین دست به کار شوین بیاین بر از این طفلک ها عزینه کنین حداقل شاید 100 تا طفل نباشه نه زیاد است نه 100 تا زیاد است سو زیاد دو مسجد دو مسجد است دو مسجد خب دو مسجد است یعنی مسجد 150 تا ما شاگرد دارم طفلک ها را استاد بکنین سروی بکنین برای یا هزینه شبتین یا ایست که برشان لباس جور بکنین مثل یک یونیفرم واره که اینا با اونمو لباس مسجد رفت آمد کرده بتونن غم لباسشان بکنین که بعد اگر شما در بینتان کسی نبود باز مجبور هستیم خود ما دست بکار شویم و در خلق هم از اینا را بخوریم اما مسیر ما دور است به او خاطر اگر خودتان زحمت بکشین ما باور دارم برنامه ما را هر کسی کمک کرد باز لطفا مرا خبر بسازد که ما در برنامه خود یادآوری بکنم و یک تشکری بکنیم ازشان خب بسیار تشکر از شما خداوند دیگه این بدبختی و یالا نبیاره و انشالله بخیر که غم طفلا را بخورید
باشد. این طفلا را خار نگاه نکنین. انشالله من به فکرشو هستم. زمانی که به سن سال ما و شما شد باز یک قدر بار دوش زندگی سر شانای از اینا میه که اصلا زندگی کردن برشان سخت میشه. اینمی وقت شوخی شان است، وقت مستی شان است، وقت خوشگذرانی شان است. بامان خدا سلامتی. بسیار تشکر. چیزی داره همین چیزی که ما داریم حیات بسیار لازمه به مسترهای ما. برای هر خانه برای هر خانه حیات بسیار لازمه. یکی بیرون رفتن میتونه کسی سیاسارا بیخی بیرون به درشده نمیتونه. این ملخو میمینه بادم شمال تندی داره. ایره من میخوایم همیر یک همیر یک بکنی، همیر لطف بکنی بسیار خوبه. این موضوع رو من یادآور میشم. تشکر دوستا. یک چیز را شما متوجه شوین، اما که میگن مش نمونه خروار، شما اینی خانه را ببینین یا اینی بلاک را ببینین، در اینجا یک فامیل که زندگی میکنه بیشتر که بریم قسم امی تشناب بدرفت از ایده کجا جور شده؟ یا هنوز جور نشده؟ اینی خانه مثلا تشناب بدرفت تا هنوز نداره، اما بعض بلاک های دیگه کو طرف هست و ای طرف هست. تعمیر در اینجا است که مردم زندگی میکنن، تشناب بدرفت شد در اینی قسمت جور کردن. اینجا را خانه جور کردن، اینی قسمت با اینه قدر فاصله تشناب بدرفت ساختند دستشوی. ایناله ای خو چاردیوالی هم نداره، احاطه نداره. یک خانم، یک دختر جوان وقتی که از اوجه ضرورت پیدا بکنه بیایه به اینجا خوش کلگی میبینه. شما میفهمین مردم قریه در این موضوعات بسیار زیاد حساس هستند. موضوع حجاب، موضوع محرم و نامحرم و اینی گپا بسیار زیاد ارزشمند است. شما فکر بکنین ضرورت میشه ساعت 10 شب، ساعت 3 شب یک خانم، یک سیاست ضرورت پیدا میکنه که بیایه به دستشوی. یکی خود ترسام است که میفهمین حیوانات وحشی میباشه در دشت و اقسم جایا، هم یک خطر است. از طرف روز که روشنی باشه خب موضوع محرم و نامحرم است. از طرف زمستان ممکن که جا برف باشه، ممکن هوا آنقدر سرد باشه که یک طفلک 5 ساله، 6 ساله، 10 ساله از اونجا تا اینجا بیایه خب به امراض مختلف مبتلا میشه. اینی موضوعات را کسای خانه ساختن اولا خود تشکری میکنیم، اما قدرام که کردن خانشان آباد، اما این موضوعات را مگر توجه میکردن دگام خوب میشد. و حال همین مردم هم خواهش دارن، میگن به خاطر احاطه اینجا اگر یک تصمیم بگیره کسی باشه این گپ خوب است که حداقل امو سیاسر آدم خانه ما آبرو و عزت بجا میباشه، داخل خانه خود آدم میباشه. این موضوعات را یک تعداد توجه نکردن، یک تعداد دیگه ای که میبینن برنامه ما را توجه بکنن. و میریم از قریه نایب رفی به یک سمت دیگه و شما ببینین که ما کجا میرسیم. اینا مترب دیگه همی قیرات تر طرف و کس کلن اینا احاطه کرده شده سراشو. خود دیگه خانه احاطه شده، اما دیگه را احاطه شد تنها همی قیره نایب رفی که هست این احاطه نداره. پس ما در برنامه گفتیم دلتون جمع باشن. تشکر از شما همچنان. دوستا ما اول که سنگار راستی دیدین، من از امی دشت سنگار را یافتم. چقدر سنگای مقبول است این سنگای است که زیاد است این سنگ. البته من چند دانهش را جمع کردم، از هر رنگ شما میبینین. از این شاید چیزای خوب هم ساخته شوه. کسایی که سنگشناس هستن اونا شاید گپ مرا درک بکنن. و ما در این دشت تا شدیم اول یک کار کردیم که ما قلم را خود تعیین کردیم. اگر شما نمیفهمید، اگر باور دارین و میفهمید قلمرو چگونه تعیین میشه خوب است که میفهمید. اگر نه که نمیفهمید شما نوشته بکنید به گوگل بگوین که شیر چگونه قلمرو خود را تعیین میکند. بعد باز میایه
که قلمرو این گونه تعیین میشه. ما هم بنا به اون فرمول شیر رفتیم قلمرو خود در اینجا تعیین کردیم، چون هیچ کس نیست دیگه، همه گپ هاست. مگر یک چیزی که امروی مساس ابطال را قصه کردم در دشت، آدم جگر خون میشه و در حد یک پیشنهاد هم میشه مساس که دشت به این بزرگیش او برادر، ما از اون سرکی که به طرف ترغندی رفته از اونجا که دست چپ گشتیم ولسوالی انجیل آمد اول، پس از ولسوالی انجیل داخل ولسوالی زندجان شدیم. دشت از تپز، دشت از تپز، اگر این زراعت شوه، کشت و کار شوه، فکر بکنین ما چقدر درآمد خوب میتونیم داشته باشیم، چقدر مردم صاحب کار میشن. حداقل همی گندم کش شوه، ما باور دارم به تمام افغانستان گندم میرسه، آرد میرسه. تو نیست مساس صاحب؟ نه، اگر درست نمیگم بگوین شما. نه، واقعیت تو هنوز خود نکاشتن. از این پس اگر امی را دولت هم یک همکاری بکنه، دولت اگر همکاری بکنه که دشتا همه گی للمی میشه دیگه، خیلی خوب میشه، للمی میشه. خب ایره دیگه مسئولان خودشان میفهمن، کسایی که در بخش زراعت کار میکنن، وزارت زراعت، ریاست زراعت هرات، اینا اگر وقت بود، فرصت بود، بر ما اجازه دادن، حتما امرایشان یک مصاحبه هم میکنیم. این شاید یکی از دشت هاست، اما اساسا یک قسم دشت ها دوگام هست زیاد زیاد. در کجا هرات زیاد دشت هست؟ همین دشت هاوز خود از یک جای است برای کشت زراعت که بسیار مفیده و چیه. بله. طرف استانقلعه که میریم دشت زیاد داره، هم هر طرف که بریم دشت هست. شندن خودش چقدر طرف دشت؟ شندن که میریم زیاده، از شندن که تیر میشیم دشت بکوا. بله. او خود از یک دشت بسیار بزرگه که نه اگه زراعت بشه افغانستان خود کفه. باور بکنین یک قدر جای کلان است. او روز سید فرید آقا از دنمارک آمده بود، گفت که دنمارک اصلی بزنسشان دو چیز است، زراعت هست، گندم و جو. از گندم و جو دنمارک را ساختن، اینقدر خوب ساختن، اینقدر زیبا ساختن، یکی از کشورهای اروپایی هم است. ما باور بکنین دشتایی را که ما دارم، ما فکر میکنم تمام دنمارک شاید برابر از همین دشتای ولسوالی انجیل و زندجان به می اندازه نخواد باشه. ولی چی بگویم، من آدم جگرخونم میشه و از یک بابت من بسیار خوش هستم که این داخل یک دشت هستیم. ما یک ساعت، دو ساعت یا سه ساعت منزل زدیم، یک امنیت هست، کسی نمیگه که پس شو پیش شو، کجا میری کجا نمیری. اینی بسیار یک گپ خوب است. مثل از این موضوع زراعت هم اگر در نظر گرفته شد، این وطن دارکای ما و شما در اینجا زندگی خار و زار که داره، اینا دیگه یک زندگی پادشاهی خواد داشتن اون زمان. هر کدامشان 3-4 دانه گو خواد داشتن، هر کدامشان 100-200 دانه مرغ تخمی خواد داشتن، هر کدامشان حداقل 500-1000 دانه گوسفند و رمه خواد داشتن. این میست که زندگی روستایی دوباره پس ترتیب میشه و درست میشه و مردم ما از خاری و غریبی و زیر خط فقر که زندگی میکنن از او حالت مبرن. خود ما خدا بسازیم، هیچ کس ما را نمیسازه، خود ما سر پای خود ساچیم. بین که بریم به این سفر ما زیاد باز همینجا چرندیات گفتم ببخشید مرا، چون گرم آمده بودم اینجرا. بریم پیش میگیم. از قریه نایب رفی آمدیم به
یک قریه دیگه که زیاد زلزله زدگان زندگی دارن اینجا. این قریه را قریه چاهک میگن. قریه چاهک شاید مربوط زندجان شود، اما بازم من این پرسان میکنم که مربوط کدام ولسوالی میشه. خانه های مردم میبینین که به مخروبه مبدل شده، اصلا دیگه آثار جز کوتای خاک چیز دیگر باقی نمانده. حتی چای آبشان که در اونجا بوده ببینین در چه وضعیت قرار داره. طرف چای آب میریم یک دفعه. در گذشته که اینجا خانه ها بوده و مردم از خود زندگی داشتن، اینجا هم چای آب بوده که توسط از این ریسمان آب می کشیدن. مگر حال جز پل و پلچک از این چک ها ماندن، ریسمان شام است، چرخ شام است، فکر نکنم حالا آب داشته باشن. مردم جای دیگه چا زدن برای خود و مسات و مسات مدد رسان که آمدن برای اینا از طریق های مختلف دیگه آب تهیه کردن. مثلا یک قسمت ذخیره گذاشتن، باز پایپ دوانی کردن برای خانه های مردم، پیش خیمه های مردم آب فرستادن. در کناری که مردم قریه چاهک در دیده هستن، خانه های خود را از دست دادن، عزیزای خود را از دست دادن، کسایی را که از دست دادن خداوند روانشان را شاد داشته باشه و زخمی هایشان تا حد خوب شدن. هنوز هم زخمی ها وجود دارن که زندگی خود را به سر میبرن. در کنار این همه گپ ها، جوانان قریه چاهک مصروف بازی امور روستایی خودشان است. این چنه و بازی از بین که از نزدیک ببینیم. مسا صاحب هستین؟ خب این قریه قریه چاهک هست گفتن؟ بله. مربوط ولسوالی زندجان میشه؟ بله. مرکز زلزله هم اینجا بوده. مرکز زلزله هم اینجا بوده. اینی کوتای خاکی که معلوم میشه؟ این هم خانه هایی که چپه شده. این هم که چپه شده. اونجا چهار دیدم. حتی اسپیکر مسجد است. بله. اسپیکر مسجد هم قاط شده. بله. و یک چیز دیگر پیشتر ما شما دیدیم که موتر استارت کردیم، بیاین اینی پایپ که معلوم میشه. این پایپ فلزی است دیگه نه؟ این پایپ فلزیه. این از وقت روسا که به افغانستان بوده، از داخل از این 24 ساعت تل تیک، 24 ساعت تل خاک، 24 ساعت دیزل، 24 ساعت پترول تقسیم شده بود که از این ترکمنستان وقت ترکمنستان جدا نبود، می آمد به شندن. یعنی این پاپلین از وقته، ای این از اون زمانه، از اون زمانه. ولی هر کس حال یک توتیش گرفته به خانه خود اینا بردن. خب قبلا که بعضی که روسا رفتن و مسئله پاپلین اینا از بین رفت، باز مردم به خواه وردن، هر کس با ایواز ستون استفاده میکرد. یعنی سقف خانه هم شاید خانه ها. شما ببینین حداقل چند سال؟ 40 سال، 35 سال؟ نزدیکش. بله. 3-4 دهه پیشتر ما چنین پاپلاین داشتیم که از روسی، از شوروی سابق می آمد به داخل افغانستان، تل پترول، تل دیزل، این تل خاک، تل تیک، شندن می آمد. میدان هوای شندن. بله، تل تیک برای تیارا استفاده میشه. بله. اینجا این جوانان گفتم با وجوده که اینقدر غم دیده هم هستن و خانه هایشان چپه شده و یک تعداد مردم کمکشان کردن یا نکردن، او برتردیم هنوز هم مصروف بازی های طفلانه یا روستایی خود هستن. بله. خوب است. این ها گل بازی میگن. اینا گل بازی میگیم ما. باز شما به لفظ کبیره توشل بازی میگن. خب این توشلا کتکت هست مقصد. خب اینا رواد شده همی فلیزی ها. شما بین که ببینیم از نزدیک؟ نگه هفت سیره. هر کدامش هفت؟ خب سیر شما فرق میکنه با؟ نه سیر کابل نه. ما 7 کیلو را؟ یعنی از نیم کیلو بیشتر. از نیم کیلو بیشتر است. سلام. این چه نوع بازی است؟ ای
بازی فقط یک سرگرمیه. چی نام داره این بازی شما؟ توشله. توشله بازی؟ بله بله. شما گله بازی میگید؟ بله بله. چقدر وزن داره؟ اینا تخمینا هر کدوم نیم کیلو. حالا چیز بالاتر پایین تر است. نیم کیلو؟ بله بله. نیم کیلوی کابل؟ بله اون نیم کیلو کابل نمیشه. نیم کیلوی هرات. هفت نیم سر است. هفت نیم سر هراتی. بله بله بله. آفرین. خب شما بگیرین بازی کنین ببینیم چگونه بازی میکنین شما. شما بین این طرف بین خب شما بین حالا اونا میزنن گوله را بله بله اونا که خطا کرد بود ما میزنن هلو یوگار نکنن کسی نه نه شالا اگر بخوره که یوگار از مربی بتره انا خورد بود اینجا حالا باید نوبت مونه حال نوبت شما بله بله بسیار خوب اونا چی میکنن اونا ما جمعونه دیگه از جمع شما اونا ست ما سه تا شما سه تا ما سه سمته سه نفر یک طرف سه نفر یک طرفه جالب است بله بله باز محمد جا سه نفری بخاطر بچه ها زیاد هست سرگرمی شد میگه بیشتر شد او بشک نشان شما خوب بود خطا خورد این خطا خورد نشد اونا بر نوبت از اونه حال نوبت از اوناست نوبت از اونه یکشون از اینجا میزنن پایین او کم فرق کرد او این جوان بسیار محکم میزنن یک قسمی میزنن وزنش داده شما باشنده همینجا سین بله سلام و علیکم خسته کجاست خانه شما خانه ما در جامعه مکیمه این منطقه به نام چاهک بله مربوط ولسوالی زندجان نه انجیل مربوط انجیل میشه بازی مربوط انجیل میشه بله آه. مربوط انجیل میشه بسیار خوب چند خانواده زندگی میکنه در این قریه؟ 235 خانواده 235 خانواده این خانه ای که ساخته شده توسط کمک ها ساخته شده؟ بله ها کی کمک کرد؟ اینا یک مؤسسه به نام NDP خب NDP آه اون NDP می نمیفهم یو NDP من پیشتر که از اینا پرسان کردم به اینا گفتن که چون مو زمستان بده اینا نساختن خونه خونه اصلی از این بعد شروع میشه اصلی خونه دیگه اینا خونه برای زمستان هوا سرد بود اینا موقتی چوبی ها اینا موقتی ساختن که خاطر بچه کج ما واسه سرپناهی که نه گفته که برتون خانه درست هم میسازن بله ها بگفتم خب مؤسسه به دوش گرفته بله آب هم امو مؤسسه برتون آورده آب فکر کنم دیرسی میارم یه آب ایگه چند خانواده زندگی میکنه؟ 235 خانواده 235 خانواده کسایی بود از خانواده که از دست دادین شما؟ به زلزله نه انشالله به زلزله کسی اینجا فوت نکنه؟ نه هیچ چیه فوت نکنه خب اینجا خساری جانی نداشته هیچ خساری جانی نداشته مالی زیاد بود مالی زیاد خانه خودتان از دست کل خانه وسایل همه وسایل خانه ما بزیر خاکم نتونستم کشیده و شاول اینا هم ببینید لو درو بیام همه پاره شد تریش تریش بود فایده ای نداره که هیچ چی به درد نخورد دیگه آخری نکشید گفت باش مسجد تان فعال است مسجد دارین مسجد تن این مسجد است مسجد خوار شد دیگه مکتب چی مکتب هم فعلا شکسته دیگه مکتب او مکتب مکتب هم بشکسته الان مکتب چی کار بار دارن اینجا مردم چی کار میکنن اینا شغل از نو چیز است دمداری مالداری مالداری بله ها. خب امیر رمه دارن رمه دارم گوسفند اونو گوسفند هست خلق مالداری هم کم شده امسال باران زیاد است سبزه زیاد است امسال سبزه زیاد شد باران زیاد شد اونتا باران های خداوند خیر بده خطرناک بود خطرناک اما خطر در این منطقه نداشتن چرا یک چند خونه اینجا در خونه زیر او گریب وسایل و وسایل خوراکی او شد تر شد اینجا آب آمده بود این دریا ده ها این دریا آب آمده بود بر بالا شده بود آب آب از این جهر اینجا یک شله هست به نام چیز از این که بیام آز این خونه رو بگرفتم این خونه منطقه خود ما رو بگرفت خب اونجا یک جایی رو میبینم که خانما پشت غذا میرن بله ها او یک تام خونه از طرف همین مسیسه اندیپی یعنی کمک کرده ما همین غذا دوست ما میشه می از طرف چاشت میتن؟ از طرف چاشت میدن بله شام و صبح نی؟ نه نه شام و صبح اونجا خانما هستن یا مردا از آشپزایش؟
آشپزاش خانم هم هست، مردم هست. خانم ها برای که نان پخته میکنه مرتکام که برنج توزیع میکنه. توزیع میکنه غذا. خب ما میتونیم اونجا بریم امرای مردش گپ بزنیم؟ آها چرا نه. بیاین ما را امرای بکنیم. مساس بریم گپ مهمه. سه ماه میشه که یو ان دی پی غذای چاش توزیع میکنه برای مردم. بله آه. به شکل رایگان. شکل رایگان بله. آه. به خاطر که این مردم جای آشپزخونه بری غذا پخته کردن ندارن. نداشتم. اینجا خیلی سرده هوا. بله. زیاد سرده باب زمستان. خاک باد و سردی باز کلی خونه مردم چپه شدم. باشه این دخترک دخترک یک دقیقه صبر کنین شما. چی گرفتین؟ غذا. آفرین. نام شما چی است؟ نایله. نایله جان. شما غذا گرفتین. دو تا نان خشک. یک دیگ برنج. دیگه چی است؟ قرمه. قرمه لوبیا. شما چند نفر هستین به فامیل؟ شش تا. شش نفر. آفرین. خانتون به کجاست؟ نه نمیکنم ولایه. خب این یک قسمت پایین. مکتب میخونی نایله؟ آه. صنف چند هستی؟ صنف یک. صنف اول هستین هنوز؟ آفرین. مسجد هم میرین درس میخونین؟ آه. آفرین. برین خداحافظتان. تشنابایی هم که بر شما ساخته شده چوبی است. چوبی است موقتی. بر هر فامیل یک تشناب. یک تشناب جور کرد. اینه خرام از این منطقه. هستو. 2000 است مگم. مدلش بالا است. مدلش بالا است. آدمی صورتی دید. اینی تشناب هست ها؟ این تشنابه را برشان UNDP ساختن. میبینین که چوبی است کاملا. برشان گفتم موقت شاید کارها را در این روزا شروع بکنن که خانه جدید برای از اینا درست بکنه. خانه ای که محکم باشه، نه چوبی نه گل. داخل آشپزخانه هستیم که تا اکتبر 2024 اگر اشتباه نکنم UNDP بر از اینا وعده دادن که تا زمانی که خانه هایتان ساخته میشه ما بر شما غذا توزیع میکنیم همه روزه. یک چقدر معلومات ما درست است؟ مسئول آشپزخانه بر ما معلومات میده. سلام بازم. خدا معرفی بکنین؟ مثلا قرص معین الدین چهاک مرکزی، مسئول آشپزخانه چهارم قریه چهاک مرکزی. بسیار خوب. از طرف UNDP است؟ بله یه طرف UNDP است. یک ذره معلومات بتین تا چه زمان غذا توزیع میکنین برای مردم؟ مصارفش بدون شک گفتن UNDP میپردازن. تقریبا فکر میکنم 4 برج میشه که همه آشپزخانه فعال است. یک چند روز دیگه تقریبا مونده گفتن که پس آشپزخونه تعطیل میشه. اگر چون که وعده بیشتر داده بودم باز هم خدمات زیاد ارائه کردن. نارس خونه ما واقعا که راضی هستیم، خدمت زیاد کردم. هم UNDP هم انسی هر دوی با ما خدمت کردم. اگر بیشتر با ما خب بهتر از این. خیلی راضی میشیم چون که بعضی چیزایی هست که امکاناتی که ما نداریم به دسترس دفاتر هست. اگر برای همیشه با ما خب بهتر و حداقل اگر برای از اینکه تا وقتی که خونه تکمیل میشه با ما خب بهتر از اینه که دسترس مردم بیشتر از اینه. بخاطر اینکه چیزایی هست که اونا داره ما نداره. بسیار خوب. چند فامیل در این قریه زندگی میکنن؟ 235 فامیل. 235 خانواده را هر روز شما غذا میتین؟ بله بله. بدون وقفه؟ بدون وقفه. روز جمعه؟ وقفه هم دارن. جمعه شنبه که هست تعطیل.
جمعه و شنبه غذا نمیتین؟ غذا نمیتین. جلو بودم قبلا از اینکه بودم همیشه میدادم، یعنی متکرر میدادم. حالا که مثلا ندیدم باز نمیفهم بودجه کم شده چی؟ جمعه و شنبه تعطیل کردم. خب غذایتون چه نوع غذاست؟ برنج هست، لوبیا هست، نخود هست، هفته یک مرتبه گوشت هم هست. هفته یک مرتبه گوشت هم هست. گوشت چی هست؟ گوشت مرغ هست. گوشت مرغ هست. گوشت گوسفند و گاو نه؟ نه نه، گوشت گوسفند و گاو نداره، فقط گوشت مرغ. گوشت مرغ. خوب است. گوشت مرغ به صد فایده داره نسبت به گوشت سرخ. خب دیگه او به خود دکترم میفهمه. چای صبح نداره؟ چرا چای صبح همینجا خود ما چای دم میکنیم که برای مردم؟ نه نه، برای مردم نداره، فقط برای خودتون داره. برای خود ما داخل می آشپزخانه داریم. مثلا اید بیاید، اید چیز نمیتین بر مردم، کیک کلچه نخواد؟ نه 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 نه، ایچیزا نیست. فقط همه قدر شکمشان سر شد. شکمشان سر شد که نموره. بسیار تشکر از شما. زنده باشین. سلامت باشین. سلامت باشین. و ما آرزو دارم از طریق برنامه خود میگیم که تا زمانی که خانه ساخته میشه، اگر UNDP یا هر مسئله دیگه که هست، کوشش بکنن بر مردم نان توزیع داشته باشن تا زمانی که خانه جور میشن. خانه که جور شد، باز اگر ختم کردن یک راه دیگه ممکن پیدا شود. نه، تشکر از شما که از راه دورم اومده ایم. سپاسگزار و تشکر از دفتر UNDP و NCA که تا این ساعت ما را همراهی کردن. تشکر از شما. نام شما چی است؟ آدم خان. آدم خان یا علم خان؟ آدم خان. آدم خان. شما از این قریه چاهک هستید؟ از قریه چاهک. شما از جمع کسایی هستن که خانه تان در زلزله چپه شده؟ آه، چپه شده. از همینجا غذا میبره؟ از همینجا غذا میبره. اینجا براتون ماش هم میتنه اتمن؟ آه، ماش هم میده، برج بگوش دارم. اگر این کار تمام شوه شما ماش هم نداره؟ نداره بچه. حداقل چند نفر مصروف کار هست همینجا؟ آه، هر آشپزخانه 6 تا. 6 نفر. در این آشپزخانه شما چند نفر خانم کار میکنن؟ 3 تا خانم کار، 3 تا هم مرد کار میکنن. 6 نفر. و ماش خوب میتنه؟ خوبه. همون چیزی که برای ما میدادن میدن دیگه. حالا با ما نسبت به دلار دیگه، دلار بالا پایین میره. فکر میکنم برج 12900 افغان میدادن. حداقل 6 نفر که مصروف کار هست اینجا، امیام غنیمت از دیشب. آه شکر، خیلی بخیر، راضی هستم. مصروف کار ما هم خوبه دیگه. اگر این کار پرچاو شوه، یکی خوب مردم باید غذای خود را تهیه بکنن. یه خوبی هست که همه از این سم میگیرنه، مردم هم راضی هست. ای آشپزا که هست همیشه اینا مکرر نیه، باز اینا تبدیل میشه که هم از این سم میگیرم انشالله. بسیار خوب. لوبیا و برنج دمیجا پخته میشه یا جای پخته شده میارن؟ اینجا پخته میشه انشالله. اصلا لوبیا پیاز این بیادر ما؟ نه، فرق نمی کنه، ما مشترک کار میکنیم. مشترکن کار میکنیم؟ بله، مشترک کار. لوبیا صحیح پخته میکنین یا مقصد هم تو کلوف میمونه نظر و تیر میشه؟ شما میتونن که استفاده بکنین تا ببینین که خوب است یا بد. نه خوب انشالله. اگه بد می بود مردم راضی نمی بودم دیگه، یک مردم راضی میفهم که خوب است انشالله. تشکر از شما. زنده باشین. سلامت باشین. موفق باشین. تشکر.